گفتگوی پزشکی برنامه امروز با دکتر جمیلیان متخصص اردوتنسی آغاز بکنیم و به بخشی از سوالات شما بپردازیم که به دستمون رسیده. البته اسلایدی رو با خودشون آوردن یا سی دی تصاویر رو آوردن که امیدوارم این سی دی در حین گفتگوی ما باز بشه و در واقع بر اساس تصاویر در اختیارمون قرار میگیره با شما صحبت بکنیم و اطلاعات رو بشنویم. آقای دکتر خیلی خوش آمدید. متشکرم. به نام خدا. سلام خدمت ما، سلام خدمت بینندگان گرامی. دکتر اجازه میدید با سوالات مردمی آغاز بکنم، چون طیف وسیع از این سوالات بود که بخش عمده ایش رو میگیم به عنوان سوالات مشترک در نظر گرفتیم. اولین سوال این بود که ما در مورد ارتودنسی آیا مجاز هستیم دندان‌های شیر رو زودتر از موعد مقرر، زودتر از زمان افتادنش بکشیم یا نه؟ ببینید هر دندانی باید در زمان خودش بیفته، یعنی دندون شیری باید در زمان خودش افتاده بشه. مثلا یک کودکی که 7 ساله مراجعه میکنه قرار دندون شیریش 12 ساله بیفته، ما مجاز نیستیم اون دندون رو زودتر از موعد مقرر بکشیم. چرا؟ باید اون در موعد مقرر خودش بیفته. حالا اگر بیشترم بمونم صلاح نیست، یعنی اگر یه کودک 14 ساله دندون شیری داشته باشه اونم صلاح نیست. چه زودتر کشیدنش چه دیرتر کشیدنش معضلاتی رو به وجود میاره. اگر زودتر بکشیم دندون‌های پشتیش که دندون‌های دائم حرکت می‌کنن تو اون فضا، اون فضا رو می‌گیرن، در نتیجه اون دندون دائمی که زیرش نهفته است نمیتونه در بیاد بیرون، یعنی نظم و ترتیب رو به هم میزنه. این باید به موقع کشیده بشه. حالا اگه بیش از حد بمونه، اگر بیش از حد هم باقی بمونه باعث میشه که دندون زیر نهفته بشه، در نیاد، نظم رو به هم میزنه. نهفته بعدن تو ارتودنسی دچار میکنه ما رو، درسته؟ کلا هر چیزی باید به موقع خودش بیفته. ممکنه دندون شیری 6 سالگی باید بیفته، بله اون دندونی که 6 سالگی بیفته با 6 سالگی بیفته، ولی دندونی که قرار 10 سالگی بیفته با 10 سالگی بیفته. ما مجاز نیستیم زودتر و یا دیرتر دندان رو بکشیم. ما در مورد خانم های باردار چی آقای دکتر؟ در مورد ها میتونیم ارتودنسی بکنیم یا نه؟ در مورد خانم های باردار میتونیم ارتودنسی بکنیم، هیچ ممانعتی نداره. یه خانم باردار حتی میتونه سزارین داشته باشه، بیهوش بشه با همون دستگاه ارتودنسی ثابتی که روی دهانش وجود داره. فقط باردار باید متخصص ارتودنسی رو آگاه کنه که باردار هست، که متخصص ارتودنسی براش رادیوگرافی تجویز نکنه. به خاطر اینکه جنین داره ما مجاز نیستیم که رادیوگرافی برای یه خانم باردار تجویز بکنیم. فقط این ممانعت رو داره، ولی میتونیم براش ارتودنسی بکنیم. چه متحرک، چه ثابت، میتونه جراحی داشته باشه، جراحی سزارین داشته باشه، هیچ نوع ممانعتی خصوصا نخواهیم داشت. آقای اردوغی بپرسید دوستان سی دی باز میشه ما تصاویر رو ببینیم یا نه؟ ترتیب آقای دکتر این مواردی که دوستان پرسیدن چگونه؟ چون ممکنه کسی هم در جراحی فک داشته باشه، هم بخواد در واقع ارتودنسی بکنه، هم جراحی زیبایی بینی داشته باشه، اینها طبیعتاً چون در یک مجموعه قرار میگیرن تقدم و تأخری دارن. دومش باید اول صورت بگیره. سوال خیلی خوبی است که حالا پرسیده شده. ببینید بیمار با ما مراجعه میکنه میگه من اول بینیمو جراحی بکنم یا اول ارتودنسی بکنم یا اول جراحی فک بکنم. یه بیماری ممکنه هر سه اینا رو نیاز داشته باشه. اولین قدم این اول باید ارتودنسی انجام بشه تا جراح بتونه فک رو جراحی بکنه. یعنی پیش نیاز جراحی ارتودنسی است. نمیشه جراحی فک کرد ولی قبلش ارتودنسی نکرد. ممکنه یه موقع این کار رو انجام بدن ولی نتایج خوبی به بار نمیاره. اولین قدم ارتودنسی است که راه برای جراح فک و صورت باز بشه. اول ما ارتودنسی میکنیم که جراح فک رو جراحی بکنه. بعد جراحی فک انجام میشه. چرا جراحی فک؟ به خاطر اینکه اول باید جراحی فک بشه تا بینی بر مبنای فکی که چیشه چیده بشه. درسته. یعنی الان اگر بیماری به این سه تا نیاز داشته باشه و بره ابتدا بینی رو جراحی بکنه، بینی رو بر مبنای اون فک نابهنجار میچینه، بعد میخواد فک جراحی بشه، به هم میخوره همه روابط. پس ما یه تقدم و تأخر، اگر این سلسله مراتب رعایت همه چیز به هم میریزه. اول ارتودنسی است تا دندان ها رو ما بتونیم در این موقعیتی قرار بدیم که جراح فک بتونه جراحی کنه. بعد که جراحی فک انجام شد، فکین جلو عقبشون تنظیم شدن، بعد بینی بر مبنای اون فک چیده میشه. چیده میشه. اگه غیر از این مسیر به نتایج درمان نتایج خوبی نخواهد بود. نخواهد. گاهی داری مشاهده میشه. ما خیلی رو داریم که آره جراحی مثلا زیبایی بینی انجام داده سالها قبل، بعد حالا تصمیم به ارتودنسی میگیره. طبیعتاً کار سخت‌تر میکنه. کارو سخت‌تر میکنه و نتایج خوبی به بار نمیاره. شما خودتون تجسم کنید الان بینی بر مبنای یه فک نابهنجار چیده میشه، از نظر بلندی و کوتاهی و طول و عرض. درسته. طول و عرض و همه چیز درسته. بعد میخواد فک تغییر کنه. وقتی فک رو جراحی میکنم خواهی نخواهی جراحی فک رو بینی تاثیر میگذاره، یعنی بینی
فرمه میکنه؟ ببینید وقتی فک جلوس عقب وقتی جلو عقب برده میشه، خب به هر صورت پرهای بینی هم باش میکنن، یک موقعیت نامناسبی رو بگیرن. برای همین هست که ما یک سلسله مراتب داریم. این سلسله مراتب باید رعایت بشه، ولی متاسفانه گاهی رعایت نمیشه. اگر رعایت نشه نتایج درمان نتایج خوبی نخواهد بود، بعد بیمار با مزل دوچار میشه. ما هم به بیمار میگیم بیمار آگاهی نبودم. این آگاهی اگه بیمار داده بشه، این سلسله مراتب رو طی بکنه، این مشکلات ما نخواهیم. آقای دکتر یه سوالی پرسیدن که حالا من یه ذره وسیع‌ترش بکنم. دوستان پرسیدن که ممکنه خیلی ها دوچار التهابات و بیماری های لثه شن و بعد حالا تصمیم میگیرن که ارتودنسی هم بکنن. اولا که این التهاب لثه و ارتودنسی با هم تداخل کاری داره، بعد آیا درمان بشه بعد اقدام بشه؟ نکته دوم این که این بخش خودم میپرسم، ما یک ارتودنسی رو میخواییم انجام بدیم، آیا قبلش از صحت و سلامت تمامی دندانها باید در واقع مطمئن باشیم، یا ما در حین پروسه ارتودنسی و این پروسه درمانی احیانا میتونیم کارهای ترمیم رو روی دندانمون انجام بدیم؟ ببینین برای سوال اولتون، باید شرایط لثه مناسب باشه. بیماری لثه وجود داشته باشه، بیماری لثه طرف بشه. اگر اینکه بیماری لثه بیمار داشته باشه، دندان ها ورم میکنه، باد میکنه، التهاب پیدا میکنه، حتی با کوچکترین تحریک خونریزی میده، پس اول بایستی که جراحی لثه بشه، لثه سالم بشه، بعد ارتودنسی بشه. یا در حین درمان ارتودنسی اگر بیمار بهداشت خوبی رعایت نکنه، ممکنه لثه دچار مشکلات بشه، قرمز بشه، ورم کنه، باد کنه. اون همینطوری باید بهداشت دهانی خیلی خوبی رو بیمار در حین درمان داشته باشه. حالا اگه این بیمار دچار این مشکلات شد چیکار بکنیم؟ بایستی که بهداشت خوبی داشته باشه، به متخصص لثه بیمار رو ریفرش میکنیم، جرم گیری براش انجام داده میشه و یا کوروتاژ لثه انجام میشه و یا جراحی لثه انجام میشه، بعد درمان ارتودنسی داده میشه. پس اینجا تقدم و تاخر هم توجه کنین، اول لثه است، لثه بعد ارتودنسی خواهد بود. در مورد بخش دوم در مورد ترمیم، بعضی از ترمیم های خیلی وسیع و گسترده هستن، باید قبل از درمان ارتودنسی انجام بشه. یعنی باز هم اونجا تقدم داره درمان های ترمیمی. حالا ممکنه یه موقع یه درمان خیلی کوچیکی باشه، یه خالی باشه، یه پرکردی میشه ساعتی باشه، اونو در حین درمان ارتودنسی هم میتونه انجام داد، ولی باز هم اونم باید قبل از درمان ارتودنسی باشه. پس ببینین، جراحی لثه، مشکل لثه، ترمیمی ها، پرکردگی ها قبل از درمان ارتودنسی باشن، بعد ارتودنسیست، بعد جراحی فک، بعد جراحی بینیست. این سلسله مراتب باید طی بشه. همین پروسه های دکتر، ما دوستانی رو داریم که دندان عقلشون رو حالا یا نهفته است در اومده یا در اومده، باعث از تو آزارشون میشه. دندان عقل معمولا چون نظافتش خود سخته، بعضی هم نسبت بهش کم توجه هست، اکثرا دچار پوستگی ریشه میشه. دندان عقل رو باش چی کار بکنیم قبل از ارتودنسی؟ من یادم میاد در یک از گفتگاه شما اشاره کردید هیچ ما نداریم هیچ دندانی رو خارج بکنیم مگر اینکه شرایط ایجاب بکنه، و خیلی از اوقات فرمودین که میتونیم دندون عقل رو اصلا جابجا کنیم، بیاریم جلوتر جای دندون‌های خارجی دیگر در واقع قرارش بدیم. ما با دندون عقل چه برخوردی بکنیم؟ اینو چون خیلی پرسیدن و یک باور غلطی همیشه بوده که دندون عقل رو بکشید خودتون رو راحت بکنید. یک بار دیگه لطفا اینو تذکر بدید. ببینین گاهی وقتا بیمار با ما مراجعه میکنه دندون عقلش رو کشیده، ما دیگه هیچ کاری نمیتونیم بکنیم، ولی گاهی وقتا بیمار با ما مراجعه میکنه دندونش رو نکشیده، اصلا توصیه بهشون نمیکنه اول برین دندون عقل رو بکشین، چون در حین درمان ارتودنسی ممکنه فضا برای دندون عقل باز بشه و ما اون دندون عقل رو به عنوان یه دندون پایه اون داشته باشیم و بتونیم در سن پیری ازش استفاده کنیم. گاهی وقتا ما ارتودنسی میکنیم، از بیمار دندان میکشیم، مثلا دندون های 4 رو میکشیم، دندون های 5 رو میکشیم، ممکنه جا برای عقل باز بشه. پس بنابراین اصلا توصیه نمیکنیم که ابتدا دندون عقل رو بریم بکشیم. وقتی بکشیم دیگه نداریمش، وقتی کشیم دیگه نیست، وقتی بکشیم بعد قبطه میخوریم که چرا کشیدیمش. در مورد دندون عقل من همیشه به بیماران هم میگم صبر کنین، آخر درمان راجع به عقل تصمیم میگیریم. گاهی وقتا ارتودنسی میکنیم، فک رو باز میکنیم، بزرگ میشه، جا برای دندون عقل باز میشه و دندون عقل اون ته در میاد و میتونیم ازش به عنوان یه دونه پایه استفاده کنیم و این خیلی خوبه. میتونه بیمار در سن پیری از اون پایه‌اش استفاده کنه، میتونه دیگه نیاز به دست این پیریش نداشته باشه، چون یه دندون عقل اون ته هست. چرا بریم زودتر بکشیمش؟ ولی این با متاسفانه اینطور نیست در جامعه. میگن بریم دندون عقل رو بکشیم، چرا؟ میگن ریشش خوب نیست، تاجش خوب نیست. باشه، اجازه بدین ارتودنسی بکنیم، جا برای بیمار باز میشه، برای دندونش
میشه، چون فک رو معمولا باز میکنیم، وقتی فک باز میشه اون فضا باز میشه، زودتر از موعد نریم بکشیم. خب آقای دکتر، چون کمتر از 2 دقیقه زمان دارم، این عارضه مکیدن انگشت که تو خیلی از بچه‌ها شایع هست، صرف نظر اینکه درمان ریشه ای اون چجوری باشه، خود مکیدن انگشت های تو باعث یک دفرم شدن در واقع ناحیه فک میشه دیگه، درست؟ بله. ما با این چجوری باید برخورد بکنیم؟ یعنی اول باید این عارضه درمان بشه بعد بریم سراغ ارتودنسی، یا همزمان ما میتونیم این ترکیبات رو انجام بدیم و ارتودنسی هم شکل بگیره؟ یک کودکی که انگشت میمه که به علت مشکلات روحی روانی معمولا هست، یا به علت استرس هایی که بهش وارد میشه، حالا میتونه در مدرسه باشه، میتونه در خانه باشه، خواهد بود این استرس. از لحاظ روانپزشکی ما مجاز نیستیم که یک کودک رو زیر 4 سال، زیر 5 سال ما ممانعت مکیدن انگشتش. بعد از 4 و یا الی 5 سال ما مجاز هستیم که تداخل بکنیم که بیمار دیگه انگشتش نمیمکه. حالا انگشت رو میمکه بیمار به علت نوع ناهنجاری که ایجاد میشه، به علت اون مسیر، مثلا انگشت رو میمکه فک بالا رو میده میره، فک پایین رو میده میره عقب، اختلاف به وجود میاره. اگر سالیان سال این کار انجام بشه، در روزهای متوالی، در ماهای متوالی، فک نابهنجار میشه، فک بالا بسیار میاد جلو، فک پایین بسیار میره عقب، و چهره زشتی رو بیمار خواهد داشت. اون موقع است که ما میتونیم با یک دستگاه ارتودنسی بسیار ساده بیمار رو از این شرایط نجاتش بدیم، دیگه بیمار به اون جراحی نرسه. ولی بعد از 5 سالگی خواهد بود. ما تا 5 سالگی مجاز نیستیم جلوی بیمار رو بگیریم، چون لازم روانی بهش مشکلاتی رو وارد میکنیم، استرس هایی رو بهش وارد میکنیم. ولی بعد از 5 سالگی مجاز هستیم این کار رو بکنیم، و وقتی که این کار رو کردیم دیگه بیمار اون فکش به دیگه از جراحی نجاتش میدیم با دستگاه ساده ارتودنسی. آقای متشکرم. من فقط تونم نصفی از سوالایی که جنبه عمومی داشته بپرسم، هنوز بخش دیگه‌اش مون می‌ذاریم برای یک جلسه دیگه. حالا چون بهانه مطرح کردن سوالات شما بود، زمین تشکر از آقای دکتر، من بگم ادساین بخانه رو فراموش نکنید، اون هم راه دیگری است برای ارتباط دو سویه ما با شما. سیستم مکیمون که 10513 است، و کانال صفحه مجازیمون ادساین بخانه، و اگر خواستید تصاویری ارسال بکنید از روی ادساین به خانه وارد صفحه ادمین میشین و اونجا آقای رضاپور تصاویر شما رو دریافت خواهد کرد. بریم به سراغ بخش بعدی که خانم